بر اثر ترکیش نارنجک در کنار یک عبادتگاه مسلمانان شیعه مذهب در شهر کابل کمش 1 نفر به هلاکت رسیده، 3 کس دیگر جراحت برداشتند. اقلیت شیعه مذهب افغانستان بارها مورد حمله های طالبان و دیگر گروه های افراطی قرار گرفته است. تا هنوز کسی مسئولیت حمله اخیر را برداشت نگرفته است. در شهر شمال و غربی پشاور پاکستان یک نمایشگاه 3 روزه سنگ‌های گرانبها آغاز یافت. تاجران سنگ‌های گرانبها از مقامات دعوت کردند که هر گونه محدودیت‌های روابط خارجیان لغو گردد. پشاور تاریخ طولانی خرید و فروش سنگ‌های گرانبها به مانند زمرد سبز وادی سوات و لاجورد افغانی را دارد. اما در سال 2009 بعد اشغال بعضی گوشه‌های وادی سوات پاکستان از سوی طالبان محلی، مقامات رفت و آمد خارجیان به پشاور را محدود نموده به تجارت سنگ‌های گرانبها در این گوشه پاکستان لطمه زدند. در شهر بلغار جمهوری تاتارستان روسیه اولین اکادمیای باز شده است که به محصلینش معلومات عالی اسلامی می‌دهد. هدف از تشکیل این مؤسسه جلوگیری از توسعه افکار افراطی اسلامی و تربیت و تمرین امام خطیب‌های معتدل برای مسجدهای سراسری روسیه می باشد. در رسم افتتاح اکادمی همراه با مفتی‌های شهرهای مسکو و اوفا، مقامداران روحانی ترکیه، سوریه و اردن حضور داشتند. ساکنان به غضب آمده کوچه ان انتونوفسکایا در شهر تبلیسی راه را بستند تا به آغاز ساختمان امکان ندهند. با افزایش لایحه‌های بنیاد راه‌ها و ساختمان بیناها در پایتخت گرجستان، گردهمایی‌های اعتراضی نیز زیاد شده‌اند. ساکنان کوچه انتونوفسکایا میگویند تطبیق لایحه ساختمانی کوچه آرام آنها را به مرکز نقلیاتی تبدیل می‌دهد.